الو سلام علیکم ماما. علیک سلام. به سلامت رسیدی پسرم؟ بله مامان به سلامت رسیدم. حتما همشون خیلی حالمو پرسیدن نه؟ فقط یه بار پرسیدم ماما، اونم برای رعایت ادب. اینجا هیچکی منتظرتون نبوده. خیلی خوب شد که نیومدی. بی خیال این آدما رو ولشون کنید. شما از خودتون بگید، از سنا بگید، از وحید بگید. حالا همتون خوبه؟ شما خونه وحید مشکلی که ندارید ماما؟ نه پسرم، اتفاقا خیلی بهم خوش میگذره. وای مامان ببین چقدر حلال زاده است. همین الان داشتید حالشو میپرسیدین خانم سر رسید. یه لحظه گوشی باش حرف بزنید. یه لحظه. مامانه حرف بزن. سلام عمه جون. علیک سلام دخترم. حالت چطوره؟ اونجا همه حالشون خوبه؟ آره خوبم. بقیه هم از دیدن ما خوشحال شدن. دخترم تو که اونجا همه رو خوشحال کردی، ولی من اینجا غمگینم. از وقتی شما دوتا رفتین حس میکنم انگار شهر خالی شده. چرا؟ عمه مگه شما خونه وحید نرفتین؟ آره دخترم، من خونه وحید و سنام، ولی شما دوتا خیلی تو ذهنم. این بدون شما خیلی اینجا دلتنگم. خب دخترم، عروسی هم به خوبی و خوشی بگذره و به سلامتی برگردین خونه. بله حتما مواظب خودتون باشین. خداحافظ. باشه دخترم، تو هم مواظب خودت باش. خداحافظ عزیزم. خداحافظ. حرف زدی؟ خوب بخوابی. خیلی خسته. عجب روزی. به دختر، خیلی خوب گرد درش آوردی. میبینی؟ نکنه توی مالزی رفتی و یه رستوران برای خودت زدی؟ چطور؟ چون فقط با تمرین میشه همچین گرد و منظم درش آورد. توی خونه شما که خدمتکار آشپزی میکنه، پس چطوری آشپزیت انقدر خوب شده؟ اگه خدمتکارا من باشن خب که چی؟ من که اونجا بیکار نمیشینم. یه چیزایی یاد میگیرم. حالا سری از یخچال تخم مرغ رو بیار. باشه. چی کار میکنی؟ مریم خانم داره نون میپزه. خجالت بکش، خواهرت اینجا مهمونه، تو داری ازش کار میکشی. مامان من مهمون نیستم، اون مهمونه. در ضمن ببینین من چند بار بهش گفتم که نیاد آشپزخونه، ولی به حرف من گوش نمیده. اصلا شما دوتا برید کنار، من خودم همه چی درست میکنم. بعد از رفتن ما بالاخره مجبورید همه کارا رو خودتون انجام بدید. تا وقتی هم که ما هستیم من و مریم همه کارا رو انجام میدیم. شما برید لطفاً برید مامان جان. باشه شما برید، ما صبحونه رو حاضر میکنیم. مریم بیدار شدی پسرم؟ صبح بخیر زنده ای. صبحت بخیر. دیشب تونستی خوب بخوابی؟ آره خیلی خوب خوابیدم. اصلا نفهمیدم که تو پاکستانم یا تو مالزی. برو دست و روتو بشور که صبحانه بخوری. چشم زنده ای. مریم کجاست؟ دوتا خواهرها دارن صبحونه درست میکنن. میدونی مریم، لباس مراسم حنام خیلی خوشگله. من خودم انتخابش کردم. بعد از صبحونه همه لباسامو بهت نشون میدم. باشه. کم کار میکنید و زیاد حرف میزنید. صبح بخیر داداش احمد. صبح تو هم بخیر. خوش باشی، سلامت باشی، آباد باشی، شاداب باشی. خب بگید برای صبحونه چی میخورید؟ منظورت چیه؟ منظورم اینه چایی، قهوه، آب میوه یا شیر؟ یه کاری کن، اول شیر بیار، بعد قهوه، بعد در کنار چایی 2 لیوان آب میوه هم بیار. باشه؟ همینقدر کافیه؟ آره. حالا با من بیاین میز صبحونه رو بچینیم. بیاین. باشه. کاش احمد تو خونه خودمونم همینطوری بود. خب مامان من دارم میرم. پسرم اینقدر زود حاضر شدی؟ آره مامان، دختر نیستم که حاضر شدنم طول بکشه. میخواستم بگم منو خونه آبجی ریحانه برسون یا بعد بری سر کارت. مامان
باید برنامه مرخصیمو ببرم. کلاً 10 دقیقه کارم طول میکشه. خب باشه، منم باهات میام و توی ماشین منتظر میمونم. اصلا ایده‌ای بهتر از این نمیتونه باشه. مجبور نمیشم دوباره برگردم. باشه، 10 دقیقه منتظر باش، سریع آماده میشم. باشه. برید دیگه. خیلی خوب، دارم میرم دیگه. 10 دقیقه یعنی 10 دقیقه. بیرون دارین چی رو تماشا میکنی؟ خیلی محله قشنگیه سنا. فضاش خیلی خوشگله. اینجا خونه هاش خیلی گرونه مامان. آره. حالا بذار مریم بیاد یه جای خوب کار پیدا کنه. اون وقت ما هم تو همین آپارتمان میاییم. شما شاید فراموش کردین. داداش اول از همه باید اینو بفهمه که اون کجا میره. بعدش باید ببینیم اصلا مریم زنده میمونه یا نه. به نظرت سنا اون کجا میتونه بره ها؟ مامان آدمی دروغ میگه که یه غلطی کرده باشه. یعنی چه غلطی؟ اینم ممکنه که توی زندگی مریم به جز داداش یه مرد دیگم باشه. اینو ببین مریم، اینو برای حنا انتخاب کردم. به نظر رنگش چطوره؟ خیلی رنگ قشنگی داره. اینا باعثته. راستی زن دایی امروز هم سر کار رفتن؟ حداقل این چند روزو که باید مرخصی بگیرن دیگه. نمیتونه مرخصی بگیره پسرم، مسائل کاری که اینقدر راحت نیست. راست میگین مامان. راستش زن دایی من برنامه داشتم امروز با دایی برم بیرون. میخواستم بریم قصابی گوش بخریم. امروز خیلی هوس کبابای شما رو کردم. توی مالزی خیلی دلتنگ دستپخت شما میشه. آفرین داداش احمد، خیلی خوب شد که یادم انداختید. مامان امشب کباب درست کنیم. ای بابا، من نگران کارهای دیگه‌ام. شما دوتا امروز هوس کباب کردین؟ کبابم درست میکنم بعد عروسی. اون موقع که درست کنید فایده نداره، من اینجا نیستم. امشب درست کنید لطفاً. ای شکمو، مگه قراره جای دوری بری؟ همینجا نزدیکی دیگه. هر موقع کباب درست کردیم بهت زنگ میزنیم دعوتت میکنیم بیا. خب دیگه بسه، این حرفا رو بیخیال شین. لباسا رو جمع کنید، الان میرسن. باید خریدم بریم. سلام علیکم. سلام به همگی. علیک سلام. علیک سلام. همین الان مامان راجع به شما داشت حرف میزنه. میبینی؟ از ته دلت یادمون کردی ما اومدیم. خاله چایی میخورید یا براتون شربت بیارم؟ هیچی نمیخوام، فقط فوراً آماده بشید. آره والا. همتون حاضری؟ والا ما که حاضریم، اما به نظر میرسه عروس خانم هنوز حاضر نشده. ماما این دخترتو میبینی؟ داره اذیت هم میکنه. اینقدر اذیتش نکن، خواهر کوچیکته. خب حالا برو و سریع حاضر شو. ماما شما هم؟ ای بابا، عروس منو اذیت نکنی. راستش این برنامه خرید رفتنتون چجوریه؟ من بهت میگم. ما این خانوما رو میرسونیم به پاساژ باشه. بعدش یه سری کارهای کوچیک مونده که شوهر خاله سپرده. اونا رو هم انجام میدیم و برگشتنی خانوما رو دوباره میاریم خونه. که اینطور. مریم این کارا که تا شب طول میکشه. آره پسر. وقتی 4 تا خانوم برن خرید تا پاساژ نبنده که بر نمیگردن. مریم یه لحظه میای داخل، میخوام باهات حرف بزنم. من برمیگردم. آبجی ریحانه پاشو دیگه. آره خاله بریم دیگه. باشه الان میام. کیفمو بردارم یا نه؟ بریم بیرون. بریم. بیا. بله. مگه دیشب بهت نگفتم؟ همین دیشب بهت گفتم که منو اینجا تنها نذار. حالا برو براشون یه بهونه بیار. بهشون بگو نمیتونی بری. مریم
میخوام با هم وقت بگذرونیم، با هم دیگه حرف بزنیم. براشون یه بهونه بیار. برو. این چه حرفیه میزنی؟ فرح بیچاره منتظر من بود که من بیام و با هم دیگه خرید کنیم. من نمیتونم باهاشون نرم. پس یه کاری کن که منم باهاتون بیام. احمد، این رفتارات نرمال به نظر نمیاد. چرا؟ برات غیر نرماله؟ نه، منظورم این نبود. مریم دخترم عجله کن، دیرمون میشه. الان میام مامان. دیگه نمیتونم کاریش بکنم. میتونه یه کاریش بکنه ولی خودش نمیخواد. اینجا اومده جسارت پیدا کرده. بگذاری، بالاخره نوبت منم میرسه. به حسابت میرسه. سنا بیا، داره شب میشه دخترم. تنهایی حوصله‌ام سر رفت دیگه. اومدم مامان. چه عجله‌ایه، نمیذارین درست حاضر بشم. وا تو داشتی حاضر میشدی، من فکر کردم خوابیدی. کار خوبی میکنی. زنها باید قبل از اومدن شوهرشون منظم و مرتب باشن. وحید هر روز صبح که میره سر کار میگه قبل از اومدن من باید حاضر باشی. آره سنا، این که درسته. ولی من یه چیزی رو متوجه شدم. وحید در طول روز بهت زنگ نمیزنه. دخترم، نباید بی خیال شوهرت باشی. چارچشمی باید مراقبش باشی. مامان، وحید در طول روز 10 بار به هم زنگ میزنه ولی چون شما اینجایین برای همین به هم زنگ نزد. بفرما. وحیدم زنگ زد. خیلی خوب. من نباید وحید رو کنترل کنم، بلکه شما باید عروستون رو کنترل کنی. الو سنا، چه خبرها؟ سلامتی، با مامان نشسته بودم حرف میزدم. که اینطور؟ خب خاله که حوصله‌اش سر نرفته ها؟ نه به هیچ وجه. مامانم اینجا خیلی خوشحاله. چند دقیقه تو بالکن وایساده بود، از نمای اینجا خیلی خوشش اومده بود. خیلی اینجا رو دوست داره. خیلی عالیه. ازشون بپرس که غذا چی دوست دارن سر راه بگیرن بیارن. راستش وحید مامان خیلی غذای بیرون رو دوست نداره. توی خونه یه غذایی درست میکنم. تو فقط اون وسایلی که گفتم و یادت باشه. باشه، یادم میمونه. دیگه چه خبر؟ چی کارا میکنی؟ خب داداش، این کارم انجام شد. بریم دنبال خانوما؟ آره میریم، ولی باید بهمون زنگ بزنن. خب چه خبر؟ کارات چطور پیش میره؟ کارم که خیلی خوب پیش میره. اگه کارات خوب پیش میره، پس چرا پولای شوهر خاله رو بر نمیگردونی؟ چی شد؟ به چی فکر میکنی؟ دارم به این فکر میکنم که برای ماه عسل فرحو ببرم مالزی. نه به هیچ وجه اشتباه نکن. یعنی چی؟ یعنی کی برای ماه عسل میره مالزی؟ خب حالا که ماه عسل میری برو پاریس، آمستردام، یه جزیره‌ای برو. مالزی آخه جاه به تو خوش نمیگذره. راستی تو و مریم کجا رفته بودی؟ داداش شرایط ما کلا عجیب. من برنامه قطعی داشتم که بریم اروپا، ولی مریم خیلی ضد حال. بهش گفتم بریم، گفت من نمیام. کلا برنامه‌مون کنسل شد. دختر خالت عین پیر زنا میمونه. حالا اینطوری هم نیست. اون بیچاره خیلی دختر ساده و بی دردسریه. حواسش به اطرافیانش هست. تو به خاطر من اینقدر آهسته میرونی یا همیشه اینجوری؟ این رانندگی نرمال منه. اگه تو میخوای سرعتشو زیاد میکنم. با سرعت میری. وای امروز خیلی خسته شدم.
وحید میگفت که غذای مورد علاقه‌مو داره میپزه. درسته اون داره آشپزی میکنه، اما منم یه ساعت کنارش وایسادم. وای دخترم، یه ساعت کار که چیزی نیست. من فقط واسه این کار میکنم که شما اینجایین، وگرنه اصلا سمت آشپزخونه نمیرم. منظورت چیه؟ اگه من نبودم یعنی تو آشپزی نمی‌کردی؟ من اهل کارای خونه نیستم، چون شما اومدین دارم این کارو انجام میدم و الا سمت آشپزخونه نمیرم. نه دخترم، اینجوری که هر روز غذای بیرون بخوره خسته میشه. خدا نکنه مامان. چرا همچین حرفیو به زبون میارین؟ آخه چرا باید خسته بشه؟ سنا. بله وحید دارم میام. دختره بی تربیت. من اینو رو سرم سوار کردم. تقصیر خودم. تبت خیلی شدیده. امروز صبحم بهت گفتم نباید بری سر کار، ولی اصلاً به حرفم گوش نمیدی. خب داروی چیزی بده تبم دوباره بیاد پایین. برای همچین تبی سرخود نمیتونم دارو بدم. اگه مشکل دیگه ای پیش اومد چی؟ من احمدو صدا میزنم اون بیاد ببرت دکتر. نه خیلی لازم نیست. خب امروز همتون رفتید خرید. حتما خوش گذشته. موقع نهار نشستید و حتما خیلی حرف زدید، مگه نه؟ نه بابا احمد، فقط از این مغازه به مغازه دیگه میرفتیم، همین. که اینطور. شما دوتا چه حرفی دارید میزنید؟ چی؟ خواهرزن مشکل چیه؟ مشکل اینه که باید وسایلمو بچینم و همسرتم میخوام قرض بگیرم یه چند دقیقه. نه دیگه به هیچ وجه. شما از صبح تا الان کنار هم بودید، تازه از بیرون اومدی. بذار منم چند دقیقه با همسرم حرف بزنم. جمال لطفاً لج نکن، باید حتما بری پیش دکتر. نه الان بچه ها الکی نگران میشن. دارم میگم که خوبه. اگه حالت خوب نشه بچه ها رو بیشتر نگران میکنی. من احمدو صدا میزنم، اون تو رو پیش یه دکتر خوب میبره. و من که چندی ماه منتظر بودم. اصلا میدونی چقدر حرف دارم که باید بهش بگم؟ بلند شو. حالا بذار یه چند دقیقه ممکن پیش نیست. من بشینه. نه، بعد برو. نه. فقط چند دقیقه بمون باشه. من چیکار کنم؟ مریم کجا داری میری؟ اصلا مریم راه فقط چند نداره دقیقه بمون. داداش. مریم دخترم بابا تب خیلی شدیدی داره، با من بیا. چی؟ ولی این وقت شب دایی کجا ببری؟ من آدرس رو میدونم، بیمارستان دور نیست. ای بابا امروز صبح یکم گلوم گرفته بود واسه همین تب کردم. خودم خوب میشم. احمد پسرم مراقب باش. فرح تو پیش مامان بمون باشه. نگران نباش بابا خوب میشه. مریم دکتر چی داره میگه؟ ببین من نمیخوام بستری بشم، میخوام برم خونه. نه بابا شما رو بستری نمی کنن. دکتر بهتون آمپول زده و گفت چند ساعتی باید استراحت کنین. حالا تا نیم ساعت دیگه میریم باشه؟ ببین الان حالم بهتر شده. بریم خونه بهتره، مامانت هم نگران شده. باشه من میرم از احمد بپرسم. خیلی خوب. هر چه زودتر این آزمایش‌ها رو انجام بدید و جوابشو برام بیارید. چشم. خیلی ممنون آقای دکتر. دکتر چی گفت؟ چیز خاصی نگفت. نگران نباش. گفت گلوش یه عفونت ساده کرده، واسه همین تب داره. آمپول بهش زدن خوب میشه. انشالله. انشالله. ازش پرسیدی کی میتونیم بریم خونه؟ بریم، آره الان میریم. دکتر مرخصشون کرد. تو پیش دایی باش، من الان میام.
نمیتونیم پرستاریشو بکنیم. فعلا که سرمو رو گنده است. اصلا به آزمایش نیاز نداره. دکتر چی گفت؟ مامان هوا تغییر کرده. گفت تاثیر اونه. در ضمن تاثیر خستگی هم هست. پس اون چرا اینقدر بیحاله؟ زندایی بهشون آمپول زدن. شاید به همین دلیله. من وقت داروهاشو بهتون میگم. نه چرا مامانو به زحمت میندازی؟ من همشو میدونم. خودم به بابا داروهاشو میدم. مامان شما یه کاری بکنین امشب تو اتاق فرح استراحت کنیم باشه؟ نه خیر دخترم، من همینجا راحت. مامان لطفاً من اینجا هستم. شما برین. مریم راست میگه زندایی. شما برید استراحت کنید. بلند شو مامان. این سنا انقدر هم به عقلش نمیرسه که برای مامانش یه لیوان چای درست کنه. به خاطر مریم اصلاً عادت کار کردن فراموشم شده. صبح زود چایمو درست میکنه، صبحونمو حاضر میکنه. حالا مجبورم خودم این کارا رو بکنم. احمد پسرم چرا اینجا خوابیدی؟ برو تو اتاقت استراحت کن. اصلا نمیدونم که خوابم برد. بقیه کجان دایی جون؟ نمیدونم پسرم، حتما اینجا. میرم ببینم. صبح بخیر زنده‌ای. صبح بخیر. زنده باشی. دایی جان بیدار شده. البته الان حالش بهتره انشالله. باشه من میرم براش صبونه درست کنم. زنده‌ای مریم کجاست؟ اون توی اتاق فرح خوابیده پسرم. پسرم الان بیدارش نکن. برای تو هم صبونه درست کنم. نه نیازی نیست. اگه اون خوابه منم میرم بخوابم. الو توی ماما؟ آره احمد همه چی اونجا خوبه؟ نه خیر هیچی خوب نیست. از وقتی اومدیم اینجا خیلی عوض شده. چی داری میگی؟ خب فقط همه یه روز تلاشش اینه که از من فرار کنه و بره با مامان و خواهرش وقت بگذرونه. پسرم یه زنو نمیتونی کنترل کنی. تو چه جور مردی هستی؟ با مهربونی باش رامیم نه؟ واسه همین نمیفهمه. اگه به زبون خودم میفهموندم تو یه لحظه حالیش میشه. ولی اینجا مجبورم هم زبونم و هم دستمو کنترل کنم. آره پسرم باید خیلی مراقب باشی. یه وقت کنترل خودتو از دست ندی وگرنه هم زنت از دستت میره هم اینجا همه چی به هم میخوره. خب چی کار کنم؟ مثل این بی غیرتو هر چی میگه قبول کنم؟ پسرم چندین باره بهت تذکر میدم که خودتو کنترل کنی. اگه یه فرصت کوچیک گیر بیاره جلوی مامان باباش مظلوم نمایی میکنه، اون وقت یه عمر پشیمونی برات میمونه. نمیذارم اینجوری بشه. شما مواظب خودتون باشین. بعدم بهتون زنگ میزنم. خداحافظ.
سلام علیکم. علیک سلام. به خاله جان زنگ زده بودم. بهم گفت دیشب حال شوهر خاله بد شده بوده. آره، دیشب تب خیلی شدیدی داشت. خب مریم به من زنگ میزدی. من میومدم و میبردمش دکتر. من و احمد بودیم بردیمش بیمارستان. خدا رو شکر امروز حالش یه خورده بهتره. مریم تو کنار احمد خوشحال نیستی؟ نه خوشحالم. چرا همچین چیزی رو میگی؟ من اینو نمیگم مریم. اینو از صورتت میشه فهمید. صورت من چه شده؟ نمیدونم، ولی تو اون مریم قبلی نیستی. مگه اون مریم کی بود؟ وقتی اومدم فرودگاه دنبالتون اون موقع متوجه این مسئله شدم. حالا حرفو عوض نکن مریم. اون سوالی که ازت پرسیدم و به هم جواب بده. نه اینجوری نیست. راستش اونجا به خاطر عروسی سنا سرمون شلوغ بود، واسه همین درگیر بودیم. شب نمیتونستیم درست بخوابیم و روزم فرصت استراحت پیدا نمی کردیم. مجبور بودیم هر روز بیرون بریم. دیشب به خاطر بابا بیدار موندم، واسه همین شاید اثر خستگی دیشب رو صورتمه. سلام علیکم خاله. علیک سلام. تو کی اومدی؟ همین الان اومدم. بشین. خب خاله الان شوهر خاله چطوره؟ خب خدا رو شکر از قبل بهتری. فقط یه خورده ضعیف شده. مریم دخترم برو برای عرفان چایی بیار. چشم مامان. لطفاً مواظبش باشی. اصلا دیشب بهم خبر میدادین خودم میبردمش بیمارستان. نه خیر پسرم الان حالش خوبه. سوفیا کجاست؟ چرا با خودت نیاوردیش؟ داداش احمدتو ندیدی؟ آره آبجی، مریم بیرون با دوستاشون نشسته بودن. برو بهش بگو مراسم داره شروع میشه، زود برگرده بیاد. باشه چشم، الان میرم. مگه نگفتم این لباس نپوش؟ پس چرا پوشیدیش؟ چرا؟ مگه این لباس بهم نمیاد؟ زشت شدی. حرفای من اصلا پیش تو ارزش نداره مگه نه؟ حالا میبینی. آماده باش. فردا صبح بلیت میگیرم. من باهات نمیام. چی گفتی؟ الان چی گفتی؟ چی شده بچه ها؟ هیچی دایی. دارم میگم بریم داخل، حرف مهم دارم. این میگه من نمیام.
چرا دخترم؟ خب حتما حرف مهمی داره، به حرفش گوش بده. بابا چشم. احمد، آخه تو دردت چیه؟